درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتون هستم با آموزش یک موتیف گل بسیار زیبا و دلنشین دیگه. یک مدل آموزش نزدیک به این رو در ویدیوی قبلی آموزشش رو براتون گذاشتم. میتونید این دوتا کار رو کنار هم دیگه داشته باشید، یه پتو ببافید یا اینکه هر کدوم رو تک استفاده کنید. کار بسیار زیبایی هست. با کامبا آکریل تاپ بافتم و قلاب شماره 3 میل. بافت بسیار دلنشینی داره. ممنون میشم رو لایک کنید و کانال رو هم سابسکرایب داشته باشید. بریم با هم دیگه این آموزش زیبا رو داشته باشیم. بافت رو شروع میکنیم. یک گره سر قلاب میزنیم و 1 2 3 تا زنجیره میام بست میزنم به اولین زنجیره‌ای که دارم و یک حلقه درست میکنم. 1 2 زنجیره. این 2 تا زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه. میام درون حلقه ای که الان اینجا درست کردم شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 بافت پایه بلند رو ادامه میدم تا 16 تا پایه بلند داشته باشم. همونطور که گفتم اون 2 تا زنجیره هم جزو بافت حساب نمیشه. 16 تا بلند ببافیم. به این صورت 16 تا پایه بلند که بافتم، ببینید این 2 تا زنجیره شروع رجه به این کار ندارم. میام بست میزنم به اولین پایه بلندم و به این صورت رجم رو میبندم. اینجا به شدت باد میاد، امیدوارم که صداش اذیت نکنه. خب برای شروع رج دوم باز با همین رنگ ادامه میدم. ببین 1 زنجیره میزنم. میخوام پایه متوسط برجسته ببافم. ببینید این 2 تا زنجیرمون هست. این پایه بلند اولم که روش بست زدم، این 2 تا رو با هم میگیرم. هم 2 تا زنجیره هم پایه بلندم رو با هم میگیرم. یک پایه متوسط به صورت برجسته از رو میبافم. 1 زنجیره. پایه بعدی تکرار میکنم. 1 متوسط برجسته از رو، 1 زنجیره و به همین ترتیب در پایان رج 16 تا پایه متوسط به صورت برجسته از رو دارم و 16 تا فضای تک زنجیره‌ای. به این صورت کامل میکنم. به این صورت پایه هام رو که بافتم زنجیره آخر رو هم میزنم و میام بست میزنم روی اولین پایه برجسته‌ای که بافتم. 1 زنجیره میزنم و اینجا نخم رو قطعش میکنم. به این صورت برای شروع رج بعدی با رنگ بعدیمون وارد میشیم. میخوام پایه دوبل ایستاده شروع رج ببافم. اول ببینید کجا میخوام بافت بزنم. این الان رج دوم هست که پایه برجسته ها رو بافتم. کار رو که خورده بچرخونم به پشت. این پایه هایی که توی رج اول بافتم اینجا برای من باقی مونده. خب روی این پایه ها میخوام بافت بزنم. 2 بار نخ سر قلاب میگیرم. پایه دوبل ایستاده شروع رج میبافم. خب روی یکی از پایه ها فرقی نمیکنه وارد میشم و 1 پایه دوبل شروع رج میبافم. 1 زنجیره میزنم. دوباره میخوام پایه دوبل ببافم ولی به صورت ادغام. ببینید این الان درست پایه‌ای هست که من روش پایه دوبلم رو بافتم. خب این رو که بیام بالا توی رجم میشه این پایه. روی این بافت نمیزنم، میام روی اولین فضای زنجیره‌ای بعد از این پایه. خب به این صورت 2 بار نخ سر قلاب. پس 1 بار دیگه نشون بدم. این پایه میارم روی بافت توی فضای زنجیره‌ایش. 3 تا پایه دوبل نیمه میبافم. 1 یعنی مرحله آخرش رو نگه میدارم. 2 و 3 همه رو با هم یکی میکنم و 1 زنجیره میزنم. میام پشت بافتم. ببینید این پایه هست که الان من روش بافت انجام دادم دیگه. میام درست پایه بعدیش بافت رو تکرار میکنم. 1 پایه دوبل میبافم به صورت کامل. 1 زنجیره میزنم. دوباره میام توی فضای زنجیره بعدی با 3 تا پایه دوبل نیمه 1 پایه ادغام میبافم. 2
و 3 همه رو یکی میکنم، یک زنجیره میزنم و به همین صورت بافت رو ادامه میدم. پایه رها نمیشه. یک پایه دوبل پشت بافت داریم، روی پایه های رج یک زنجیره و روی پایه های رج دوم تو فضای زنجیره‌ای در واقع توی رج دوم بافت میزنیم. با 3 تا دوبل نیمه یک پایه ادغام یا همون کلستر میبافیم. به این صورت همه رو یکی کردم، یک زنجیره. خب میشه شکل بافتمون. ببینید این پای دوبل ها هست و دوباره ادامه میدم، میام پشت بافتم، ابتدا یک پای دوبل اینجا میبافم، یک زنجیره تو فضای زنجیره‌ای توی رج دو پای ادغام میبافم و اون رو تکرار میکنم. در آخر رج یک پایه این پشت بافت برام باقی میمونه، روی اون هم یک پایه دوبل میبافم، یک زنجیرش رو میزنم و روی بافتم بافت رو ادامه میدم. یک پایه هست دیگه، 3 تا پایه دوبل نیمه و یک پایه کلستر میبافم، 2 و این هم 3. همه رو با هم یکی میکنم، یک زنجیره. ببینید ابتدای بافتمون یه دونه پایه دوبل ایستاده بافته بودیم دیگه، میایم به همین پایه یک پایه بست میزنیم و یک زنجیره. به این صورت بافتمون رو به اتمام میرسونیم توی این رج و نخمون رو هم قطعش میکنیم. میشه شکل بافتمون. در پایان این رج من 16 تا پایه کلستر دارم و 16 تا پایه دوبل بافتم. برای شروع رج چهارم با رنگ سفیدم کارم رو ادامه میدم، یک گره سر قلابم میزنم، میام کارم رو از روی یکی از پایه ادغامی ها شروع میکنم، به صورت برجسته از رو یک پایه کوتاه برجسته همونطور که گفتم از رو میبافم و میام دور پایه‌ای که تک بافتم پایه دوبلم با 4 بار نخ گرفتن یک پفی میبافم. 1 به صورت برجسته از رو، 2 3 و 4 همه رو با هم یکی میکنم، یک زنجیره. این یک زنجیره برای خود پایه پفیم هست و میام دور پایه ادغامیم یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافم و اون رو تکرار میکنم. دور پایه دوبلم رو به صورت برجسته از رو میگیرم، با 4 بار نخ گرفتن 1 2 3 و 4 یک پایه پفی به صورت برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم، دور پایه ادغامیم یک پایه کوتاه و به همین روش بافت رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. در نهایت 16 تا باید پایه پفی داشته باشم و 16 تا پایه کوتاه برجسته از رو. به این صورت بافتم رو کامل میکنم. به این صورت رج رو که به انتها رسوندیم میایم بست میزنیم به اولین کوتاه برجسته‌ای که داشتیم. برای شروع رج چهارم رو به این ترتیب تموم میکنیم. برای شروع رج پنجم یک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم. در ادامه بافتم ببینید این پایه پفی و این زنجیره ببینید میشه 2 تا، یک پایه پفی یک زنجیره 1 2 رها میشه روی کوتاه برجسته. کلا روی کوتاه ها بافت میزنیم. میام شروع به بافت پایه بلند میکنم، 1 2 9 تا پایه بلند اینجا میبافم، 3 4 5 6 7 8 و 9. به این صورت در ادامه بافتم دوباره یک پایه پفی اینجا یک پایه پفی یک زنجیره 1 2 رها میشه، میام روی کوتاه برجستم یک پایه کوتاه میبافم، دوباره یک پایه پفی یک زنجیره رها روی پایه برجسته بعدی بافت رو تکرار میکنیم. 9 تا پایه بلند میبافیم، 1 2 3 و اون رو ادامه میدیم، 4
5 6 7 8 و 9. یک پای پفی، یک زنجیر رها روی پای کوتاه برجسته، یک پای کوتاه میبافم. میشه شکل بافتمون و به همین ترتیب اون رو ادامه میدم. رج رو که به انتها رسوندیم میایم بست میزنیم به اولین پای کوتاهی که برای شروع رج داشتیم و دیگه نخمون رو اینجا قطعش میکنیم و به این ترتیب رج پنجم رو به اتمام میرسیم. برای شروع رج ششم دوباره با رنگ گلبهی کارمون رو شروع میکنیم. ببینید روی یکی از این دسته های 9 تایی که بافته بودیم پایه پنجمش 1 2 3 4 5 روی پایه پنجم این قلاب رو وارد میکنم، به صورت برجسته از زیر یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم. روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه برجسته از زیر، یک دیگه زنجیره‌ای نمیزنم، 2 3 و 4 تا کوتاه برجسته از زیر که یک زنجیره میزنم. این پایه کوتاه رو رها میکنم، میام روی دسته بعدی 4 تا پایه اول ابتدا 4 تا کوتاه برجسته از زیر ابتدا میبافم، 1 2 3 و 4 یک زنجیره میزنم. روی 4 تا پایه بعد میام روی پایه بعد یک پایه کوتاه برجسته از رو میشه پایه پنجمم، دوباره یک زنجیره میزنم و تکرار میکنم روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه برجسته از زیر، 1 2 3 و 4 یک زنجیره میزنم، پای کوتاه رو رها میکنم، میام روی دسته بعدی 4 تا پایه اول 4 تا کوتاه برجسته از زیر و به همین روش تکرارش میکنم، 1 2 3 و 4 تا رو که بافتم یک زنجیره میزنم، پایه پنجمش یک کوتاه برجسته از زیر، دوباره یک زنجیره و روی 4 تا پایه بعد 4 تا کوتاه برجسته از زیر میبافیم و به همین صورت بافتمون رو ادامه میدیم. 4 تا رو که بافتیم یک زنجیره میزنیم، کوتاه رها میشه، روی دسته بعد به همین روش بافت رو تکرار میکنیم. دوستان این پشت بافت هست و این هم روی بافت، به همین ترتیب کاملش میکنیم. در آخر رج کوتاه رها میشه، 4 تا پایه برامون باقی مونده، دور اون 4 تا پایه هر کدوم یک کوتاه برجسته از زیر میبافیم، 1 2 3 و 4 و در آخر رج بست میزنم به اولین پایه کوتاهی که بافتیم. به این صورت شکل گلمون به اتمام رسیده بافتش. یعنی برای شروع رج هفتم با همین رنگ ادامه میدم. میخوام اون کارم رو تبدیل کنم به یک موتیف مربع. پس یک زنجیره میزنم، دور همین پایه رو میگیرم به صورت برجسته از رو یک پایه کوتاه میبافم. توی فضای تک زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم، 1 2 3 4 این 4 تا پایه رو رها میکنم، دوبار نخ سر قلاب میگیرم، میام توی فضای زنجیره اینجا شروع به بافت پایه دوبل نیمه میکنم. با 2 تا پایه دوبل نیمه یک ادغام میبافم، 1 2 زنجیره میزنم، تکرارش میکنم همونجا، 2 تا دوبل نیمه 1 و 2 همه رو یکی میکنم، یک ادغام، 2 زنجیره، یک بار دیگه هم تکرارش میکنم. پس توی این قسمت 3 تا ادغام بافتیم که هر دسته با 2 تا دوبل نیمه بود به این صورت و 2 تا زنجیر فاصله بود.
دوبل سوم، ادغام سوم رو که بافتم یک زنجیره میزنم. یک، ببینید اولین پایه رو هم حساب کنید. 1 2 3 4. این 4 تا پایه رها میشه. میام توی فضای تک زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم. دور کوتاه بعدی به صورت برجسته از رو یک پایه کوتاه، در فضای تک زنجیره‌ای بعدی هم یک پایه کوتاه میبافم. حالا روی 2 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه کوتاه، 1 و 2. 2 تا پایه رو رها میکنم و میام توی فضای زنجیره‌ای. حالا با 3 تا پایه بلند نیمه یک ادغام میبافم. 1 2 و 3. به این صورت همه رو با هم یکی کردم. یک زنجیره که برای خود ادغامم هست میبافم. در ادامه 2 تا پایه رها میشه. 1 2 رها، پایه سوم یک کوتاه، پایه چهارم هم یک کوتاه. 2 تا پایه کوتاه میبافم. میام توی فضای تک زنجیره‌ای هم یک کوتاه، یعنی 3 تا کوتاه پشت هم میشه. یک کوتاه، دور پایه کوتاه هم یک کوتاه برجسته از رو توی فضای زنجیره‌ای، تک زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم و یک زنجیره میزنم. دوباره بافتی رو که اینجا داشتم تکرار میکنم، یعنی 4 تا پایه رها میشه. 1 2 3 4. این 4 تا پایه رها میشه. میام توی فضای تک زنجیره‌ای بافت پای دوبل ها رو تکرار میکنم. با 2 تا پایه دوبل نیمه یک ادغام، 2 زنجیره و اون رو 2 بار دیگه تکرار میکنم توی همین فضا. 1 2 2 زنجیره، 2 بار نخزر قلاب، 2 تا پای دوبل نیمه دیگه هم همونجا و یک ادغام میکنم. یک زنجیره میزنم. خب حالا 4 تا پایه دوباره رها میشه. 1 2 3 4. تو فضای زنجیره ایم یک پایه کوتاه، دور پایه کوتاه هم یک کوتاه برجسته از رو، در فضای تک زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم. 2 تا پایه بعدی هر کدوم یک کوتاه، 1 و 2. 2 تا پایه رها میشه. در فضای زنجیره بعدی با 3 تا پایه دوبل نیمه یک پایه ادغام میبافم. یک زنجیره میزنم. 2 تا پایه رو رها میکنم. 1 2. 2 پایه بعدی 2 تا پایه کوتاه، فضای تک زنجیره یک کوتاه، دور پایه کوتاه یک کوتاه برجسته از رو، در فضای بعدی یک پایه کوتاه و درست بافتی رو که الان ببینید من 2 تا گوشه رو اینجا تکرارش کردم. بافتی رو که اینجا رفتم به همین ترتیب ادامه میدم. 2 تا گوشه دیگه کارم رو هم به همین صورت کامل میکنم. بعد از اینکه رج رو به انتها رسوندیم و ادغام با 3 تا پایه بلند نیمه رو هم بافتیم، یک زنجیره زدیم. این 4 تا پایه‌ای که داریم 2 تا پایه اولش رو رها میکنیم، 1 2 و روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم. در فضای زنجیره‌ای هم یک پایه کوتاه شد. 3 تا کوتاه و بست میزنم به اولین پایه کوتاه برجسته از رویی که بافته بودم و یک زنجیر نخم رو قطعش میکنم. به این صورت رج هفتم رو هم به اتمام رسوندم. برای شروع رج هشتم بافتمون رو از روی پایه ادغامی که با پایه بلند بافتیم 4 تاست دیگه، 1 2 3 و 4. روی یکی از این پایه ادغامی ها که با پایه بلند بافتمون رو شروع میکنیم. دورش یک پایه کوتاه برجسته از رو می بافم و در فضای زنجیره کنارش میام یه دونه پایه کوتاه می بافم. حالا روی 5 تا پایه‌ای که اینجا دارم لوپ پشتی هر کدوم رو میگیرم و یک کوتاه می بافم. از اولین پایه شروع می کنم. لوپ پشتی، بک لوپ، 1 2 3
4 و 5. پس ابتدای بافتم یک کوتاه برجسته از رو بافتم تو فضای کوتاه و روی 5 تا پایه لوپ پشتی هر کدوم یک پایه کوتاه بافتم. حالا میام توی فضای زنجیره‌ای یک پایه متوسط میبافم. دور ادغامی اولم یک متوسط برجسته از رو در فضای زنجیره‌ای 3 تا پایه متوسط، 1 2 و 3. حالا دور ادغامیم یک پایه بلند بر این میشه گوشه بافتم برجسته از رو می بافم، یک زنجیره میزنم همونجا یک پایه بلند برجسته از رو دیگه می بافم و میام توی فضای زنجیره‌ای 3 تا پایه متوسط می بافم. دوستان میتونید رنگارم اضافه کنید. من الان با 3 تا رنگ گفتم، شما میتونید الان این رنگ رو با یه رنگ دیگه ادامه بدید. 3 تا متوسط، دور ادغامی یک متوسط برجسته از رو در فضای زنجیره‌ای یک پایه متوسط و روی 5 تا پایه بعد لوپ پشتی هر کدوم یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 و 5. به این صورت قبل از ذرتی یک پایه کوتاه، دور ادغامی یک کوتاه برجسته از رو در فضای بعد از ادغامی یک پایه کوتاه و روی 5 تا پایه بعد لوپ پشتی هر کدوم یک پایه کوتاه می بافم، 1 2 و بافت رو دیگه تکرار می کنم، 3 4 و 5. در فضای زنجیره‌ای اولین فضای زنجیره‌ای گوشه یک پایه متوسط، دور پایه ادغامی یک پایه متوسط برجسته از رو در فضای دو زنجیره‌ای 3 تا متوسط، 1 2 و 3. دور پایه ادغامی بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره همونجا یک پایه بلند دیگه می بافم و تو فضای زنجیره‌ایش 3 تا متوسط، 1 2 و 3. دور پایه ادغام یک متوسط برجسته از رو در فضای زنجیره‌ای یک پایه متوسط و روی لوپ پشتی 5 تا پایه هر کدوم یک کوتاه، 1 2 3 4 و 5. در فضای زنجیره‌ای در فضای قبل از پایه ادغام یک کوتاه، دور ادغام یک کوتاه برجسته از رو در فضای بعدی یک پایه کوتاه و بافت رو تکرار میکنم. روی لوپ پشتی هر کدوم 5 تا پایه کوتاه میبافم و به این روش بافت رو کامل میکنم. به آخر رشک که رسیدیم در فضای قبل از ادغامی یک پایه کوتاه هم داشتیم، اون رو میبافیم و بست میزنیم به اولین پایه کوتاهمون که روی پایه ادغامی بافته شده بود. حالا برای رج نهم و رج پایانی بافتمون یک زنجیره میزنم و همینجا میام یک پایه کوتاه میبافم و حالا شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 10 تا کوتاه میبافم به غیر از این کوتاهی که بافتم. از پایه بعد شروع میکنم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. 10 تا کوتاه که بافیم درست میشه یه پایه مونده برسه به پایه بلندمون. پایه بعدی یک پایه متوسط، پایه بعد که میشه خود پایه بلند برجستم روش میام یک پایه متوسط دیگه هم میبافم و میام در فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه متوسط که میشه گوشه بافتم 1 و 2 یک زنجیره میزنم همونجا میام 2 تا پایه متوسط میبافم 1 و 2 به این صورت و روی پایه بلندم
پایه برجستم 1 پایه متوسط، پایه بعدی هم 1 پایه متوسط و روی 11 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه، 1 عذر میخوام 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. دوستان در واقع همه پایه ها پایه کوتاه هست تا به اون گوشه برسیم، ولی اینجا میخواستم متوجه بشید که 11 تا پایه کوتاه میبافیم میرسیم به پایه‌ای که درست زیرش پایه ادغام هستش و حالا از این به بعد ادامه میدیم 10 تا پایه کوتاه دیگه. پس 11 تا کوتاه اینجا، 10 تا کوتاه همینجا، روی هم باید 21 پایه کوتاه ببافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. به این صورت 10 تا که بافتیم میرسیم به یکی مونده به گوشه بافتم. روی این پایه یک پایه متوسط، روی پایه برجستم 1 پایه متوسط، در فضای زنجیره گوشه 2 تا پایه متوسط، 1 زنجیره همونجا 2 تا متوسط، 1 و 2 و بافت تکرار هست. روی پایه برجستم 1 پایه متوسط میبافم، پایه بعدی هم 1 پایه متوسط میبافم، از پایه بعد شروع میکنم و روی 21 پایه هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافیم و بافت رو به همین صورت تکرارش میکنیم. گوشه های بافتمون به این شکل در میاد. دور تا دور اون رو ادامه میدیم. خب دوستان به این ترتیب موتیف زیبامون رو به اتمام رسوندیم. یک کار فوق العاده زیبایی هست. امیدوارم که از آموزش این کار زیبا هم خوشتون اومده باشه. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه روز دیگه و یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.